سوز و ساز و درد و کاغذ آسیاس، ہم شراب و ہم عیاق از آسیاس. عشق راما دل بریا موختم، شیوائے آدمگری آموختم. ہم ہنر ہم دیز خاک خاورس، رشک گردوں خاک پاک خاورس. رشک گردوں خاک پاک خاورس. وانمودم آنچہ بودندر حجاب، آفتاب از ما و ما از آفتاب. ہر صدف را گوہر از نیسان ماست، شوق ہر بحر از طوفان ماست. روح خود در سوز بلبل دیدہ ام، خون آدم در رگ گل دیدہ ام. روح خود در سوز بلبل دیدہ ام، خون آدم در رگ گل دیدہ ام. فکر ما جویائے اسرار وجود، زد نہ ہستی زخم بر تار وجود. داشتی مندر میان سینہ دار، برسر راہ نہادم ای چراغ. اے امین دولت تہذیب و دین، آید بیضا برار از آستین. آید بیضا برار از آستین. ایزو از کار امم بکشا گرا، نشہ افرنگ را از سر برا. نقش از جمعیت خاور فگن، واسطہ خود راز دست اہرمن. واسطہ خود راز دست اہرمن.